نوشته ای از دولارس کانون، روان درمانگر و نویسنده آمریکایی. امروز با هم به سفری عجیب و تحولزا می رویم. سفری که در آن قدرت بی پایانی را که در درون خود داری کشف می کنی. همان قدرتی که با آن واقعیت خود را خلق می کنی. بسیاری از انسانها با این تفکر زندگی می کنند که آنها نظاره‌گرانی بی اراده اند که همچون چرخ دنده کوچکی در ماشین بزرگ کائنات تعبیه شده اند و هیچ کنترلی بر زندگی خود و جهان اطراف خود ندارند. اما این تفکر بسیار دور از حقیقت است. تو نه فقط یک مشاهده‌گر بی اراده نیستی، بلکه خالقی فعال هستی. جهان مانند گل کوزه‌گری است و تو آنی که آن را شکل می دهی. افکار تو، احساسات تو، نیات تو ابزارهایی هستند که این گل را شکل می دهند. پس بیا تا قدرت نیت و ارادت را دست کم نگیریم. هر زمانی که به جهان با نگاهی مثبت می نگری، در واقع داری سفارش جدید را ثبت می کنی. دقیقاً مانند یک رستوران. اما به یاد داشته باش که جهان یک سرویس دهنده بسیار دقیق است که اگر دقیق درخواست کنی، پاسخی دقیق نیز دریافت می کنی. پس دقیق باش و روشن و به خصوص آگاه باش که درخواست تو چیست. خب حالا چگونه می توانیم در این زمینه، یعنی ارسال درخواست خود، ماهر شویم و چگونه می توانیم استادانه واقعیت خود را ترسیم کنیم؟ در اینجاست که موضوع جذاب بازگشت به زندگی‌های گذشته و سفر در آینده مطرح می شود. یعنی یک سفر ذهنی در آینده تو. برای لحظه‌ای تصور کن که روح تو مانند کتابخانه است که هر کتاب این کتابخانه درباره یکی از زندگی‌های تو نگاشته شده. خواه یکی از زندگی‌های گذشته تو و یا یکی از زندگی‌های آینده توست. بازگشت به زندگی‌های گذشته به تو این امکان را می‌دهد که این کتاب‌های قدیمی و گردآلود را از گذشته‌های خود بیرون بکشی. تو می‌توانی از آنها درس‌های مهمی بیاموزی و سفرهای زندگی روح جستجوگر خود را بهتر درک کنی و تو مطمئناً انرژی‌هایی را از زندگی‌های گذشته خود خواهی دید که آنها را همچنان در زندگی کنونی با خود حمل می‌کنی. انرژی هایی که واقعیت فعلی تو را تحت تاثیر خود قرار می دهند. درک این موضوع راز بسیاری از وقایعی را که در زندگی تو اتفاق می افتند برای تو فاش می کند. حال تو می دانی که چرا الگوهای خاصی در زندگی تو بارها و بارها تکرار می شوند. ولی ما نه تنها می توانیم به گذشته نگاه کنیم، بلکه می توانیم آینده را نیز ببینیم. و سفر ذهنی در آینده به تو این امکان را می دهد که نگاهی به فصلهای آینده کتاب سفرهای روح خود بیاندازی. به این طریق تو می توانی انرژی خود را در آینده‌ای که دلخواه توست متمرکز کنی تا آن را به آسانی در زمان حال محقق کنی. حال تو می دانی که خالقی فعال در زندگی خود هستی و حتی کاوش در اعماق گذشته ها و دورترین آینده های خود را نیز آغاز کرده ای. اما هیچ کدام از این موارد مهم نیستند تا زمانی که به طور کامل و به روشنی از آنچه می‌خواهی آگاه نباشی. من نمی‌توانم به اندازه کافی بر روی این نکته تأکید کنم که آگاهی و صراحت درباره آنچه می‌خواهی همان کلید موفقیت توست. تصور کن که تو به یک رستوران بروی و بگویی که من گرسنه هستم و تصمیم اینکه چه چیزی بخوری و انتخاب غذا را به پیش خدمت واگذار کنی. در چنین حالتی احتمال دارد که غذایی را که دریافت می‌کنی دوست نداشته باشی و یا اصلاً نتوانی بخوری. همین موضوع را می‌توان به زندگی عادی تعمیم داد. اگر درباره خواسته هایت دقیق و روشن نباشی، جهان به عنوان پیش خدمت خود جاهای خالی را برای تو پر خواهد کرد و البته ممکن است که این انتخاب‌ها با سلیقه تو تناسب چندانی نداشته باشند. پس وقتی که می‌خواهی آرزو کنی، زمان بگذار و اندیشه کن تا بدانی که چه می‌خواهی و سپس آن را یادداشت کن و بلند برای خود بخوان
و آن را در ذهن خود تا آنجا که ممکن است به واقعیت ترسیم و مشخص کن. وقتی که تو دقیق و روشن دانستی که چه می‌خواهی، به مرحله بعدی یعنی تصویرسازی آن میرسی. منظور من از تصویرسازی این نیست که خود را با اندیشه یا خیال پردازی های پراکنده و گنگ سرگرم کنی. منظور من یک تصویرسازی زنده، جزئی و واقعی است. طوری که با چشمان بسته آن را ببینی، احساس کنی و تجربه کنی، آنگونه که انگار همین الان رخ داده است. این بیشتر از یک تمرین ذهنی است. این قدرتمندترین شکل خلق است. وقتی که تو چیزی را با چنین عمقی تصویرسازی می‌کنی، یک فرکانس ارتعاشی قوی را به جهان ارسال می‌کنی. تو می‌گویی این همان چیزی است که من می‌خواهم و من می‌دانم که این اکنون مال من است. این تکنیک را خود من انجام دادم و آن هم پیش از این که حتی کتاب‌هایم منتشر شوند. من آنها را در قفسه‌های کتابخانه خود تصویر کردم و می‌دانی چه اتفاقی افتاد؟ کتاب‌هایم راه خود را به قفسه‌های کتابخانه‌ام پیدا کردند. دقیقاً همون طور که من آنها را با چشم ذهنی خود دیده بودم. شاید تو از خود بپرسی آیا این تکنیک واقعاً کار می‌کند؟ آیا من می‌توانم با تجسم دقیق و تصویرسازی خواسته‌هایم را به واقعیت برسانم؟ اجازه بده تا داستانی کوتاه را برایت تعریف کنم. دختر من دوره آموزش پرستاری را به سختی و مشکلات بسیار می‌گذراند. اما به جای ناامید شدن تصمیم گرفت موفقیت خود را تصویرسازی کند. او هر شب قبل از خواب چشمان خود را می‌بست و در ذهن خود تجسم می‌کرد که چگونه تکالیف خود را به آسانی انجام می‌دهد و امتحانات خود را با موفقیت پشت سر می‌گذارد و در نهایت بر روی صحنه می‌رود تا مدرک پرستاری خود را بگیرد. و می‌دانی چه اتفاقی افتاد؟ نمراتش بهبود یافتند. او مطمئن تر شد و واقعاً با افتخار فارغ التحصیل شد. این جادو نیست، این عمل قانون جذب است. ذهن تو ابزاری قدرتمند است و وقتی که تو از آن برای تمرکز بر نتایج مثبت استفاده کنی، به وسیله آن زنجیره از رویدادها را آغاز می‌کنی که این نتایج را واقعی می‌کنند. حال بیایید تا درباره موضوعی صحبت کنیم که اغلب مردم را مردد می‌کند. وقتی که تو تصمیم میگیری که چه میخواهی و تصویر آن را در ذهن خود مینشانی، تازه دچار نگرانی میشوی که اصلاً چگونه میتوانی به این خواسته هایت دست پیدا کنی. ولی نکته مهم این است که غرق شدن در افکار و نگرانی درباره جزئیات و چگونگی انجام این امور ممکن است اثری معکوس بر تو داشته باشد. اگر تو بیش از حد بر روی مکانیزم های پشت این ماجرا تمرکز کنی، ممکن است توانایی جهان را برای اینکه به شیوهی غیر منتظره و شگفت‌آور خواسته تو را برآورده کند محدود کنی. جهان قابلیت‌های بی‌پایانی برای برآوردن آرزوهای تو دارد، راه‌هایی که تو حتی نمی‌توانی تصور کنی. پس خود را در برابر این امکانات محدود نکن و از نگران شدن راجع به چگونگی انجام این اتفاقات دوری کن. به جای این افکار بر روی چه و چرایی خواسته خود متمرکز شو و آنگاه که آن را مشخص کردی، اجازه بده تا کائنات بقیه کارها را به عهده بگیرد. انجام این کار وظیفه جهان کائنات است و مطمئن باش که جهان وظیفه اش را به بهترین نحو انجام می دهد. اعتماد کن که اتفاقات به همان شکلی که باید خواهند افتاد، اغلب به شیوهی که تو را سورپرایز کرده و احساس خوبی به تو می دهند. هر زمان که متوجه شدی که خودت را در جزئیات و چگونگی انجام این امر مشغول کرده ای، فقط یک گام به عقب برگرد. به خاطر بیاور که وظیفه مهم تو این است که دقیق و واضح بدانی که چه می‌خواهی و چرا آن را می‌خواهی و این خواسته را با بیشترین انرژی مثبتی که برای تو ممکن است به کائنات ارسال کنی. شاید بعضی از شما با خود بگویید که من بارها تلاش کردم که از این طریق به خواسته هایم برسم، ولی هیچ اتفاقی هنوز نیفتاده. زمان در حال گذر است و من کم کم دچار نگرانی می شوم. من این احساس را می فهمم، اما اجازه بده برای تو تضمین کنم که زمان ساختاری فیزیکی است که ما برای معنا دادن به تجربیات مادی خود از آن استفاده می کنیم. زمان همیشه در جریان است.
او دشمن تو نیست. او فقط یک وسیله برای اندازه‌گیری حرکت و تغییر است. پس اجازه نده گذشت زمان در فرایند تجسم تو خللی وارد کند. به جای نگرانی از سپری شدن زمان، وقت خود را صرف جزئیات هماهنگ با خواسته خود که هنوز انجام نداده ای کن. مثلا انجام یک تماس تلفنی، نوشتن یک برنامه و کلاً آماده کردن خود برای رسیدن این بسته گرانبها از پست کائنات. و در کنار آن نیز زمانی روزانه برای تصویرسازی به خود بده. این کارها از سوی ارتعاشات شما را افزایش می دهند و از سوی دیگر پیامی قوی را به جهان ارسال می کنند، مبنی بر این که تو در این درخواست خود جدی هستی. در اینجا من لازم می دانم تا نکته ای را به گفته های خانم دولارس کانون اضافه کنم. همانطور که من همیشه در صحبت های خود گفتم، در پروسه دریافت خواسته های ما نکته بسیار مهمی که چرخه درخواست و دریافت را تکمیل می کند حرکت و عمل است. به این معنی که روند دریافت خواسته ها شامل رسیدن به آگاهی بر آنچه که می خواهی و تصمیم قاطع برای به دست آوردن آن است و در ادامه مدیریت ذهن، گشودن گره‌های درون ما و کلاً همه اعتقادات، احساسات و افکاری که به آنها باور داریم و آنها در راستای خواسته ما نیستند و در کنار آن نیز حرکت و عمل فیزیکی ماست. این بدین معناست که مدیریت ذهن و افکار و حرکت و عمل دو رکن اصلی دریافت خواسته ها هستند که بدون هم ناقص و بی‌نتیجه اند و در خیلی از مواقع هم که تو نمیتوانی پیش بینی کنی که از چه راهی باید بروی و یا چه کاری کنی، اگر بر آنچه که می‌خواهی وفادار و بر تصمیم خود قاطع بمانی، به مرور سیگنال های لازم از سوی ناخودآگاه تو به تو میرسند و تو کم کم ایده ها و نشانه هایی را در میابی تا حرکتی را در راستای خواسته خود انجام دهی. پس در این راه جدی باش و حرکت را به سمت خواسته خود آغاز کن. این مبحث مستقیما از قوانین جذب و ارتعاشات پیروی می کند. یعنی اینکه برای جذب خواسته خود میبایست از درون و بیرون خود با آن خواسته یکی و همان شوی. اکنون سخنان خانم کانون رو ادامه می دهیم. حال که راجع به زمان حرف می زنیم، بیا تا در مورد یک تمرین فوق‌العاده صحبت کنیم که آن را تمرین سفر ذهنی در آینده می نامیم. این سفر ذهنی نوعی تصویرسازی هدایت شده است که تو را به آینده خود پرواز می دهد تا آرزوهای خود را آنچنان تجربه کنی که انگار اکنون به واقعیت پیوستند. چشمان خود را ببند و تصور کن که در پایین یک پله بزرگ ایستاده‌ای و هر قدمی که برمی‌داری تو را به آینده‌ات نزدیکتر می‌کند. وقتی به بالای پلکان می‌رسی، متوجه یک سرسرای کوچک می‌شوی که به 3 درب منتهی می‌شوند. یکی از آنها تو را به 1 سال آینده میبرد. درب دیگر تو را به 3 سال آینده هدایت میکند و بر درب آخر نوشته شده 5 سال آینده. بنا به میل خود یکی از این 3 درب را انتخاب کن و آن را باز کن و از آن عبور کن. وقتی که وارد میشوی، مه شکننده ای را میبینی که شروع به کمتر و کمتر شدن میکند تا زمانی که تو بتوانی خودت را روشن و واضح در واقعیت آینده ببینی. اطراف خود را نگاه کن. چه چیزهایی میبینی؟ کی با توست؟ چه احساسی داری؟ همه چیز را در خود جذب کن و هر زمان که احساس کردی آمادگی داری، این تصاویر را با خود به حال حاضر بیاور.
این تمرین نه تنها قدرت تجسم تو را تقویت می کند، بلکه یک پیش‌پرده کوچک است از تجربیات شگفت‌انگیزی که در انتظار تو هستند. تو آنچه را که مورد نیاز است انجام داده‌ای. آرزو و خواسته خود را روشن و مشخص کرده‌ای. آن را تصویرسازی کرده‌ای و حتی یک سفر ذهنی هم به آینده خود رفته‌ای. مرحله مهمتر از این به بعد می آید و آن چیزی نیست بجز اعتماد. اعتماد کن به قوانین جهان که هستی ما را شکل می دهند. این قوانین به همان اندازه واقعی هستند که قانون جاذبه واقعی است و صرف نظر از اینکه آیا به آنها ایمان داری یا خیر عمل می کنند. اما دوست من، ایمان و اعتقاد مانند یک کاتالیزور عمل می کنند. وقتی به این اعتماد داشته باشی که آرزوهایت در راه هستند، گردبادی از انرژی قوی ایجاد می کنی که فرایند خلقت آنها را سرعت می بخشد. تو انگار به جهان می گویی که من می دانم که آن را که می خواهم در دست داری و من آماده ام تا آن را دریافت کنم. این اعتمادی کور نیست، بلکه دانشی عمیق است که از درون تو می آید. این اعتماد کلیدی است که درهای آرزوهایت را به رویت باز می کند. می خواهم این اعتماد را با خود حمل کنی. به خودت اعتماد کن، به جهان اعتماد کن و بیشتر از همه به این قدرت خلاق که میان این دو وجود دارد اعتماد کن. تو در بازی بزرگ زندگی تنها یک تماشاگر نیستی، بلکه هم کارگردان، هم بازیگر و هم تماشاگر هستی. پس کنترل را در دست بگیر، تصمیمات خود را آگاهانه بگیر و تماشا کن که چگونه جهان کائنات ترتیب به واقعیت پیوستن آرزوهایت را می‌دهد.